درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. طی ماه‌های گذشته و حتی سال‌های گذشته در مورد نظم نوین جهانی صحبت کردیم و به خیلی از مخاطبین در دایرکت و کامنت ها گفتیم که ما باید آماده بشیم هر آنچه که تا به امروز به ما گفتن به عنوان الگوریتم های سیاسی، فرهنگی، اجتماعی، ما باید آماده این باشیم که اینها تغییر پیدا کنند و جایگزین جدیدی بر اساس نظم نوینی که برای به حال جهان ترسیم کردن دوباره ساخته بشه. این یک مقوله بسیار حائز اهمیت هست و البته سنگین و خیلی دوست دارم که با تأمل، حتی اگر برخلاف باور و میل شما هست، به این مسئله گوش کنید، چون اینها دقیقاً در حال پیاده شدن هستش و نه ما میتونیم بگیم اینها خوبن، نمیتونیم بگیم بدن. به هر صورت بر اساس اقتضای زمان صاحبان جهان تصمیم گرفتن به گونه‌ای دیگر جهان رو اداره کنیم. ما در یک نقطه عطف به هر صورت زمانی قرار داریم، در یک نقطه‌ای قرار داریم که همه الگوهایی که در گذشته برای ما تعریف شده در حال تغییر هستش. برای درک بهتر این مسئله یک فلش بک میزنم به بعد از پایان جنگ جهانی اول و دوم که برندگان و فاتحان جنگ نظمی رو بر اساس تفکرات خودشون و برای اهداف خودشون ترسیم کردن و بر اساس اون نظم دنیا رو به سمت اون سوق دادن و تلاش کردن برای رسیدن به اون آرمان‌هایی که در اون زمان در اون مقطع بهش نیاز داشتن برنامه ریزی کنن، تبلیغ کنن، از هنر، سیاست، به هر صورت اقتصاد گرفته تا مسائل شخصی انسان. چون در گذشته مثال ساده میزنم که بتونیم وارد مبحثش بشیم که یک مقدار درکش راحت تر بشه. همونطور که گفتم یک مسئله پیچیده است و متاسفانه خیلی از دوستانی که نمیخواهند باور کنند این رو یک تئوری توطئه تلقی میکنن و متاسفانه این یک بدی انسان هست که هر چیزی که انسان ها دارن رو میشه راحتی ازشون گرفت، ولی باور و ایدئولوژیشون بسیار سخته. برای همین میبینیم که در عرصه های مختلف تاریخی حاکمان و دیکتاتورها تلاش کردن ایدئولوژی و اون تفکرات رو به خورد مردم بدن، چیزی که مثلا در کره شمالی دیدیم، یا زمانی که محمد لشکرکشی میخواست بکنه و دنیا رو فتح کنه ایدئولوژی بودش که جلو رفت. زمانی که شاه اسماعیل و شاه عباس شروع کردن به بر صورت ساختار منظم کردن ساختار ارتش ایران، تلاش کردن به واسطه ایدئولوژی شیعه مردم رو به هر صورت استحکام این جماعت رو نگه دارن. به هر صورت ایدئولوژی بسیار سخته، چون انسان‌ها با این ایدئولوژی ها رشد میکنن و اون رو به عنوان یک واقعیت محض میپذیرن و خیلی سخته الان بیان به یه سری آدم‌ها بگن مثلا خدا هست یا نیست، زمین تخته یا گرده، به یه سری مسائل چون شما یاد گرفتین، یک سری از الگوریتم‌ها رو بهتون یاد دادن و بر اساس اون شما زندگیتون شکل گرفته. برای همین میخواستم توضیح بدم که اصلا وقتی میگیم ریست بزرگ و نظم نوین چیزی نیست که یک بار اتفاق افتاده باشه. بر اساس اینکه چه کسانی قدرت رو دارن، چه تفکراتی در حال کنترل جهان هستن، این نظم تغییر میکنه. شما دقت کنید مثلا در 50 سال، 60 سال یا 100 سال پیش انسان ها بر اساس نیازشون، شغلشون، بر اساس که شغل پدر چی باشه، کشاورز باشه، آهنگر باشه، بر اساس نیازهای اون جامعه شغل ها شکل می گرفت. بعد از جنگ جهانی دوم که عملا دنیا به صاحبان جدید رسید، صاحبان جدید تلاش کردن که این استعمار رو در اختیار خودشون نگه دارن و این رو به هر طریقی حفظ کنن. مثلا یک نمونه علم بعد از جنگ جهانی دوم عملا در انحصار صاحبان جدید قرار گرفت. با ایجاد دانشگاه‌های زیاد در سرتاسر جهان تلاش کردن آنچه را که نیاز دارن به خورد مردم جهان بدن. برمیگردیم به کشور خودمون چون قابل لمس بشه، به ایران بشه. شما حسابش کنید 50 60 سال، 70 سال پیش، 80 سال پیش شغل آدم‌ها مشخص بود، پدرش نونوا بود، بقال بود، آهنگر بود، کشاورز بود.
این شغل‌ها ادامه پیدا می‌کرد و شغل‌ها بر اساس نیاز جامعه جلو می‌رفت. یواش یواش بعد از اینکه حالا جنگ جهانی در ایران تموم شد و حکومت پهلوی توانست یک سراسامونی بده، با ایجاد دانشگاه‌ها و بازگشایی دانشگاه تلاش کردن که کسی آدم موفق رو آدمی نشان بدن که تحصیل کرده، دانشگاه رفته و این آدم‌ها الگوی جامعه بودن. یعنی شما اگر ببینید مثلا در فیلم هایی که در زمان شاه هم حتی شروع شده ساخته شدن، بین شهری و دهاتی یک فاصله ایجاد شد. یعنی آدم‌های شهری آدم‌هایی بودن که کت شلوار می‌پوشیدن، کراوات می‌زدن، تحصیل کرده بودن، یک زبان خارجی می‌دونستن، و آدم‌های دهاتی آدم‌هایی بودن که تو سریخور بودن، به هر صورت اون شغل سنتیشون رو داشتن. یواش یواش با ایجاد این دوگانگی و چند قطبی در جامعه، خیلی از روستایی‌ها، کسایی که در کارهای خودشون داشتن، یواش یواش بچه‌هاشون به خاطر اون رشد رسانه در جامعه یواش یواش کشیده شدن به فرهنگی که مثلا بیان در شهرها و ببرن در خارج از کشور تحصیل کنن، و این شدش که مجموعه ای از انسان‌ها در یک به هر صورت ارگانی به نام دانشگاه، که عملاً جایی بودش که علمی رو که صاحبان جهان نیاز داشتن رو به خورد دانشجوها میدادن. من و شما هم به هر صورت اینو تجربه کردیم و دیدیم که چندین سال از زندگی خودمون رو در دانشگاه‌ها به بطالت گذروندیم. آن زمانی که به هر صورت اگر تجربه شو داشتین دهه‌های 50 60 و 70 این رو به خاطر دارن، آن زمان هم در جامعه ایرانی باب شده بود که هر کسی که دانشگاه میره آدم موفقی بودش. رشته‌های پزشکی، مهندسی و خیلی از رشته‌های فنی خیلی بد بودن و همه عشق این بودن که یا دکتر بشن یا مهندس بشن، مهندس برق، الکترونیک، مهندس پزشکی، و این شده بود مد در جامعه ایرانی، برخلافی که اصلا بدانن اون شخص چه استعدادی داره و اصلا جامعه چه نیازی داره به اون به هر صورت رشته دانشگاهی. همینطوری جماعت رو سوق دادن به سمت دانشگاه. حالا مرجع این دانشگاه و این علم چی بود؟ آن بودش که صاحبان جهان ترسیم کرده بودن. در دنیای پزشکی هر کسی میخواست مدرک پزشکی بگیره به عنوان دکتر و خودش رو معرفی کنه، میبایست علمی که توسط صاحبان جهان به دست آمده شده بود، که حالا مهم نبودش که این واقعا حالا درست هست یا نیست، عملاً به این شخص ارائه میشد و این شخص بعد از حفظ کردن، شما نگاه کنید خیلی از کسایی که به هر حال رشته‌های فنی و مهندسی خوندن یا حتی رشته‌های پزشکی خوندن، تحقیق کردن و به هر صورت رفتن و پژوهش کردن شخصی یواش یواش از دانشگاه گرفته شد و مثلا در پزشکی به هر صورت سازمان بهداشت جهانی شد مرجع تمام پزشکان. یعنی هر چیزی که اون سازمان به هر صورت ترسیم میکرد به عنوان الگو به دکترا میداد. یعنی هر کسی هم که میخواست پایان نامه و اون تز تخصصش رو ارائه بده، میبایست در چارچوبی بودش که این کسانی که به هر صورت صاحبان دنیا آنها رو به عنوان نوچگان خودشون گذاشتن، آنها رو تایید کنه. این اگر برگردیم مثلا به عقب، این که میگویند علم به کمک بشر اومد، درسته، ولی مثلا در زمانی که زکریای رازی بود یا ابوعلی سینا بودن، علم به واسطه تجربه به وجود می اومد، به واسطه تحقیق به وجود می اومد. ما امروز دانشمند شاید زیاد داشته باشیم ولی عالم کم داریم. ما از علمی که برای ما ترسیم شده به عنوان دانش خودمون استفاده میکنیم. مثلا در زمان کرونا چند درصد از پزشکان ایرانی اجازه داشتن که ویروس کرونا رو در آزمایشگاه‌ها تست کنن و در موردش صحبت کنن. شما در صدا و سیما چند تا پزشک دیدین طی این 2 سال بحران کرونا در مورد ویروس کرونا صحبت کنن؟ اصلا مفهومی نداره. در خیلی از رشته‌های دانشگاهی هم همینطوره. رشته‌های دانشگاهی رو مثال زدم که بدونیم، چون
بعد از اینکه هیتلر شکست خورد و بر اساس جنگ جهانی تموم شد، استعمار میبایست تمام علوم رو برای خودش نگه می‌داشت و با برنامه‌ریزی در تمام عرصه‌ها تلاش کرد. حالا نمونه دانشگاه رو گفتم، سینماش هست، اقتصادش هست، تمام بر صورت الگوریتم‌ها رو پیاده کرد و جهان رو به سمت اون سوق داد. و دیدیم که مثلا در کشور خودمون که یک نمونه بارزی هست، خیلی ها رفتن در دانشگاه چندین سال وقت خودشون گذاشتن، استرس کشیدن، مفهوم زندگی رو متوجه نشدن و وقتی که از دانشگاه خارج شدن دیدن کسانی که چند ماه بر صورت اون رشته رو به طور تخصصی نه به صورت تجربی بر صورت یاد گرفته بودن، وارد بازار کار شدن، به درآمدزایی رسیده بودن و این جوان که تازه در سن 25-26 سالگی فارغ التحصیل شده بود، حالا رشته‌های پزشکی ممکنه تا 40 سالگی هم ادامه پیدا می‌کرد، میبایست از صفر شروع میکرد و این باعث شد که بعد از چندین دهه متوجه شیم که اکثر کسایی که وارد دانشگاه شدن، درس خوندن، از نظر مالی و رفاهی و حتی روحی روانی به اندازه کسانی نیستن که به صورت تجربی کارهای نرمال خودشون ادامه دادن. و یواش یواش این بازی ها ادامه پیدا کردش که رسیدیم به این جایی که الان در موردش توضیح میخوام بدم. پس یادتون باشه این مبحث که به عنوان دانشگاه ازش نام بردم، مبحثی بودش که یک مشت نمونه، یک مشتی که از نمونه خرواری که این الگوریتم ها بر سر من و شما و کل جهان آورده بگیم. حالا در زمینه اقتصادی با ایجاد به هر صورت اون قوانین اقتصادی، با ایجاد اون به هر صورت مافیاهای اقتصادی در سرتاسر جهان باعث شدن که تمام به هر صورت مردم جهان برای آنها کار کنن، با ایجاد برندینگ های مختلف، با ایجاد رقابت های دروغین باعث شدن که خیلی ها معتاد چنین بازی هایی بشن. مثل الان کشورهای عربی یا خیلی در کشورهای خودمون یا در خیلی کشورهای جهان میبینیم که مردم معتاد شدن، درگیر انواع اقسام برندها شدن. حالا تلفن همراه گرفته، ماشین گرفته، کامپیوتر همراه، و همه اینا باعث شده که زندگی بشر در انحصار صاحبان جهان قرار بگیره. منی هم که الان جلوی شما نشستم ناخودآگاه به این امر واقف هستم، ولی چاره‌ای نداریم. ببینید ما در یک دنیایی داریم زندگی میکنیم، یا باید شبیه همه بشیم که به هر صورت امکان پذیرتر میشه زندگی برامون، یعنی راحت تر وقتی تو مثل همه بشی، مثل همه فکر کنی راحت میشی، یا باید دور بشی، حاشیه نشین بشی. یعنی وقتی شما واقعیت ها رو متوجه میشین مقداری زندگی براتون سخت میشه، چرا که شما دارین میبینید چه اتفاقی داره میفته و ما چگونه به عنوان بردگان نوین در خدمت صاحبان جهان هستیم. به هر صورت حالا این یک نمونه کوچکی بودش که میخواستیم برسیم به اصلش. امروز هم میبینیم که مثلا در داخل کشور ما شروع شده به اخراج اساتید از دانشگاه ها و جذب نیروهای ارزشی. ببینید دوستان، آنهایی که چندین دهه قبل دانشگاه را ایجاد کردند و ملت را سوق دادن به سمت دانشگاه، بعد از چند دهه مردم متوجه شدند که این درس و این دانشگاه نمیتواند در این دنیایی که آنها ساختن جوابگوی هزینه‌های آنها بشه. برای همین این ساختار در حال تغییر کردن، نه به دست من و شما، به دست کسانی که متوجه شدن که برسان مردم در حال متوجه شدن که آقا این راهکار دیگر جوابگو نیستش و یواش یواش تلاش کردن که از این دانشگاه رفتن به عنوان مثال یا در انحصار قرار گرفتن جدا بشن و برن به سمت بازار کار خودشون. میبینیم که مثلا با الان یک بازار دیگر رو ایجاد کردن که همزمانی که دارن دانشگاه ها رو از رونق میندازن، مردم رو دارن سوق میدن به فضای مجازی و بلاگر شدن یا چه میدونم شاخ مجازی شدن. مثلا وقتی که یک جوان 18 ساله‌ای که تازه میخواد وارد کار بشه، درس ابتداییش تمام شده، میبینه درآمد یک مهندس، درآمد یک کارمند، درآمد یک مدیر، حتی درآمد یک دکتر نسبت به یک شاخ مجازی قابل قیاس نیستش. درآمدهای میلیاردی که الان خیلی از این بلاگرها یا یوتیوبرها دارن، اون جوان فکر میکنه خب چه دلیلی داره من دانشگاه برم، میرم با حالا یک کسی با کار
به هر صورت فرهنگی یا یکی کار طمع، به هر صورت هر چیزی میره در این فضای مجازی مشغول میشه، فضایی که باز هم انحصارش در دست صاحبان جهانه. منی که الان در یوتیوب با شما صحبت میکنم، منی که فردا ویدیوهام رو در اینستاگرام یا توییتر آپلود میکنم، من هم جزو این به هر صورت استعمار هستم. یعنی شما دیگه رسانه مستقلی ندارین. در گذشته بودن شبکه‌های که بتونن مستقل بشن، ولی عملاً با انحصار رسانه به واسطه فضای مجازی این رو هم در اختیار خودشون گرفتن. یعنی جمعیتی که قبلا اگر بیکار بودن و اگر میخواستن تحقیق کنن و علم به دست بیاورن رو جذب دانشگاه خودشون کردن، سرعت رشد علم خودشون رو بر اساسی که کنترل داشته باشن بر صورت بالا بردن، به یک علمی رسیدن که امروز رسیدن به هوش مصنوعی. ما آنچه را که الان میبینیم شاید 20 سال پیش، 15 سال پیش صاحبان جهان بهش رسیدن و یواش یواش در حال بروز دادن هستند. از نیروی ایرانی، هندی، پاکستانی، عرب استفاده کردن، آنها را جذب کردن در کشورهای خودشون، انگلستان، امریکا، و این دانش و اون علم خودشون رو پیشرفت بردن و هر زمانی که کسی خواست با این برصورت استعمار به حال مواجهه کنه یا مقابله کنه حذف شد. مثل مریم میرزاخانی که و خیلی از نوابغ مثلا ایرانی که رفتن و جذب سیستم غربی شدن و در اون سیستم هم اگر برخلاف اون سیستم باشی حذف میشی و شما موظفی که برده اونها باشی. شاید به شما ماشین بدن، خونه بدن، امکانات رفاهی بدن، ولی شما حق نداری به عنوان یک دانشمند آزاد بتوانی حقایق رو بگی. اگر مثلا میگویی فلان واکسن یا فلان دارو ضرر داره، شما اجازه نداری بیان کنی. اگر داشته باشی حذفت میکنن، بدنامت میکنن یا نهایت ترورت میکنن. به هر صورت زمانی که به این رسیدیم الان تلاش میکنن که اون بازی تمام شد، بازی مثلا در زمینه چه میدونم زمینه دانشگاه، نمونه که دانشگاه زدن، اون بازی تمام شد. الان باید وارد یک دانشگاه دیگری بشن، بلاگری. شما ببینید که مثل قارچ شغل بلاگری داره اضافه زیاد میشه با ایجاد تورم، با ایجاد مشکلات کاری، با سخت کردن قوانین مالیاتی. کسب و کار مردم رو میگیرند و یک آدم کاسب یا موظفش پولش رو بذاره در بانک، یک کسی که تولید کننده است، یک کسی که به هر صورت کارهای خدماتی جدی، یا باید جذب فضای مجازی بشه. یعنی شما میای الان نگاه میکنی که اوکی، من اگر بلاگر بشم درآمدم این قرار، چه کار دارم؟ برم کارخونه بزنم، تولیدی بزنم، یا یه کار خدماتی رو بدم. میرم در این فضا، یک ویدیو، یک موبایل دستم میگیرم، صبح تا شب میشینم از درباره زندگیم صحبت کنم، چه کاری برای خودم کار میکنم. و این در حال همون سناریویی که مثلا در مورد دانشگاه ایجاد کردن، علم رو در انحصار خودشون گرفتن، الان علاوه بر این که دارن شغل‌ها رو از مردم میگیرن و همه رو به عنوان یک سیاهی لشکر به پلتفرم‌های خودشون هدایت میکنن، این زمانی هستش که استعمار، تلقی استعمار تکمیل میشه. زمانی که دکمه اینترنت آف بشه، خیلی از کسانی که این شغل‌ها را دارن و شغل دیگه یاد نگرفتن عملاً حرفی برای گفتن ندارن. شما تصور کنید یک روزی، یک ماهی اینترنت نباشه، چقدر از انسان‌ها بیکار میشن. شما حسابش کن، یواش یواش خیلی از آدم‌ها رو دیدم کارخونه‌هاشون رو، مرکز خدماتیشون رو، تعمیرگاهشون رو، زمین کشاورزیشون رو میفروشن، میان یه مدت مثلا میرفتن تو کار بساز بفروشی، الان میان تو کارهای شرکت‌های اینترنتی یا ترید کردن. ترید کردن، بلاگری شده، شغل‌های جدید. و عملاً هم زمانی که مثلا در گذشته جوان‌ها و اهالی که در روستاها بودن پای دامداری خودشون بودن، پای کشاورزی خودشون رو سوق دادن به شهرها، خودشان شدن صاحبان جدید زمین‌ها و دام‌ها، و عملاً هم در سطح جهانی دارن این رو ادامه میدن و با وضع قوانین احمقانه‌ای به نام گرمایش کره زمین دارن دامداری و کشاورزی رو از بشر میگیرن که بتوانن تغذیه بشر رو کنترل کنن. الان دارن دقیقاً همه رو سوق میدن به فضای مجازی. بیاین ترید کنید، بیت کوین بخرید، اتریوم بخرید، جابجایی کنید. و اینها شدن الان بر اساس اسطوره‌های قبلی، همون مهندس‌ها و پزشکانی که در دهه 70 و 80 معروف و مشهور بودن، الان
تریدرها و بلاگرها هستن و سلبریتی هایی هستن که دارن این بازی رو براشون کنترل میکنن. به هر صورت محصور کردن آدم ها در یک فضایی که قابل کنترل باشه به نفع اونها هستش، ولی اینو یادتون باشه آن کسایی برنده هستن، کسایی سوروایو خواهند شدش که شغل هایی داشته باشن که تخصص خودشون باشه و نیاز به فضای مجازی و اینترنت نداشته باشه. انسان ها بدون اینترنت زندگی میکنن، بدون موبایل زندگی میکنن، بدون به هر صورت کامپیوتر میتونن زندگی کنن، ولی بدون غذا، بدون آب و بدون هوای تمیز نمیتونن. هر چقدر که به جلو میریم با پیشرفت علم مریضی ها بیشتر میشه، مشکلات روحی روانی مردم بیشتر میشه و این یک واقعیتی هستش که علم نوین به ما داده. شاید خیلی ها فکر کنن علم باعث میشه که زندگی بشر راحت بشه، دستاوردهای بشر بیشتر بشه، ولی واقعا اگر نگاه بکنیم علم در خیلی از جاها که پیشرفت کرده دیگر علم نیست، بلای جان بشر شده و عملا دارن میبینن به واسطه علم زندگی مردم رو مختل میکنن. شما ببینید انواع اقسام داروهای افسردگی، روان درمانی، کمخوابی ها و سناریوهایی که حالا قبلا هم درباره‌اش صحبت کردیم داره دنیا رو به کدوم سمت هدایت میکنه. و نهایتا یک نکته بسیار مهمم که خواستم در انتهای موضوع اشاره کنم در این ریست بزرگ اینه که شما مثلا این مدل رو دوست ندارین، براتون مدل دیگه برسر انتخاب میکنن. مثلا میگن دشمن شما امریکاست، خب امریکا نمیخواین امریکا رو قبول کنین، باشه بیاین عضو بریکس شین، عضو شانگهای بشین. مدل دلار نمیخواین، بگین استعمار دلار نمیخواین، بیاین ارز خودتون انتخاب کنین. امریکا کیه؟ عملا اینها این یک بازیگران قهاری هستن که هر زمان شعبده بازان قهاری هستن که برای خودشون برای شما جادوگری میکنن و بر هر چیزی که احساس میکنن تاریخ مصرفش گذشته برای شما جدیدش رو روم میکنن. شما ببینید صاحبان جهان، مثلا یک شرکتی مثل بلک راک و واگنر صاحبان جهان هستن، از پپسی و کوکاکولا گرفته تا ولوو و مرسدس بنز تا سامسونگ و اپل تا مایکروسافت و اندروید، همه اینها مال ایناست. یعنی شما این رقابت‌های مسخره که در سطح جهان میبینید احمقانه است. یعنی مثلا در بازار ماشین 90% شرکت‌ها زیر مجموعه یک شرکت هستند، در بازار LCD و تلویزیون همینطور، در بازار عینک همینطور، در بازارهای دارو همینطور. ولی برای اینکه بتونن مردم رو سرگرم کنن و هر جا دیدن مثلا شما این دارو رو استفاده نمی‌کنی یک داروی دیگه، میان خودشون بین خودشون رقابت ایجاد میکنن، دعوا ایجاد میکنن و عملاً باعث بشن که شما مثلا از دیگه که محصول مثلا اپل رو نمیخرید بری اندروید، محصول سامسونگ رو بخرید، سامسونگ رو نمیخرید بری شیائومی رو بخرید. ولی وقتی میرسیم به رده‌های بالایی که من این ویدیو رو در پیج یوتیوب و اینستاگرامم گذاشتم که یک برنامه 1 ساعته بودش که نشون میده که مثلا دو تا شرکتی که نام بردم چگونه در همه عرصه‌های نظامی، سیاسی، اقتصادی، فرهنگی سرمایه دار هستن، شما متوجه خواهید شد که اصلا بازی به این گونه نیست. الان مثلا کشور روسیه، چین، ایران ورود گوشی‌های اپل رو ممنوع کردن یا نمیذارن کارمنداشون از اپل استفاده کنن. ولی خب وقتی نگاه میکنه اپل سیستم عاملش iOS امریکایی، اندروید هم که حالا رو گوشی‌های سامسونگ سیستم عاملش امریکایی، یعنی اگر بحث جاسوسی باشه اصلا فرق نمیکنه. این یعنی یک بازی احمقانه است، یک رقابت احمقانه است که ایجاد میکنن در سطح جهان و این رو باید ما متوجه بشیم و این رو آگاه کنیم. البته اصلا امکانش نیست، یعنی در واقعیت وقتی با کسی اینا رو صحبت بکنین در مرحله اول به شما میخنده، چون این یک چیزیه که مدیا اجازه نداده رشد کنه. من هم شاید تا 5 سال پیش این به این مسائل شاید میگفتم تئوری توته، ولی وقتی هر چقدر میری سمتش جلو تحقیق میکنی، رصد میدانی میکنی، بازی ها رو میبینی، میگی نه ما واقعا همین هستیم. چند شرکت بزرگ دنیا رو دارن کنترل میکنن و برای کنترل کردنشون از شیوه های مختلفی استفاده میکنن. به هر صورت الانی که من با شما صحبت میکنم، مثلا حقوق یک کارمند در یک اداره که از ساعت 8 صبح میره سر کار یا 7 صبح میره سر کار تا 2 بعد از ظهر شاید 10 میلیون تا 15 میلیون باشه، ولی میبینیم یک سلبریتی که به جز فحاشی و
هرزگی در فضای مجازی کاری بلد نیست، میبینی شاید میلیارد در ماه درآمد داشته باشه. برای همین این یک سرسره‌ای هستش که مردم رو هول بدن در فضای مجازی، همه بشن کارمند این شرکت ها و هر زمانی که اراده کنن در آینده نزدیک خواهیم دیدش که انقدری که بلاگر هست محصولی برای فروش نیست. یعنی انقدر مردم هر روز در حال فقیر شدن هستن، خواهیم دیدش که فقط و فقط این عرصه در چند مثلا یک دهه آینده عملا دوباره مثل همین دانشگاه‌های بی مصرفی که اکثریت ما رفتیم و برای آینده بهتر زندگیمون رو هدر دادیم، دقیقا همین هست. بیاین کانال‌های یوتیوب بسازین، کانال‌های اینستاگرامی بسازین، برین درآمدزایی کنید. یوتیوب ویوش انقدر پول میده، اینستاگرام انقدر پول میده، همه بازی هست و شما بدونید کسانی در اینجا موفقن که بتوانن غذای سالم، خوراک سالم و همون کارهای سنتی رو داشته باشن. یک کشاورز، یک دامدار، یک کسی که مایحتاج اصلی خودش رو داره نیازی نداره در زمانی که اینترنت هک بشه، برق قطع بشه، هر اتفاقی بیفته اون نیاز اصلی خودش رو میتونه تأمین کنه و نیازی به فضای مجازی نداره. به هر صورت این یک کلیت به زبان ساده بودش که خیلی ها سوال کرده بودن، من خواستم در این مورد بگم. اخراج اساتید هم در همون الگوریتم 20C هستش که دیگر اصلا ورودی به دانشگاه مفهومی نداره و تخصص دیگر جایگاهی نداره، چون خیلی از کارهایی که دیگه قرار قدیم انسان انجام میداد هوش مصنوعی انجام میده. الان شما حتی از هوش مصنوعی درباره علائم مریضیتون سوال کنید، خیلی بهتر از یک دکتر صحبت میکنه و این سناریوهایی که در ایران هم دیدیم که دکترهای سهمیه‌ای که بلای جان ملت شدن در آینده بسیار نزدیک در خیلی از زمینه‌ها حتی شما تعمیرگاه ماشین، دندون پزشک، جراح قلب، نانواب، خیاط، بقال، همه چیز اینها یا متخصصین کنار گذاشته شدن یا مهاجرت کردن از ایران و رفتن به دنبال یک زندگی دیگر در جای دیگه و عملا ما در یک دهه آینده با خلأ تخصص در ایران مواجه خواهیم شد تا زمانی که هوش مصنوعی و اون نظم نوبلی که از 2030 وارد فاز دومش میشیم به هر صورت مثل یک منجی ظاهر بشه و همه مردم هم به خاطر اون ضایعاتی که طی این خلأ تخصص براش ایجاد کرده پناه ببرن در فضای مجازی. به هر صورت در این مورد باز هم برنامه خواهیم ساخت، ولی خب بهترین لطفی که میتونید بکنید برنامه ها رو به اشتراک بگذارید. دوست دارم بگم منو فالو کنید نه سابسکرایب کنید. این محیطی نیستش که ماندگار باشه، ولی خب تا فرصت هست میتوانیم از این محیط برای آگاه کردن اندک کسی که به حال احتمالش هستش که بتواند با این سخنان مقداری به فکر فرو رود و فکر کند استفاده میکنیم. به هر صورت امیدوارم که وظیفه خودمون رو ادا کرده باشیم. وظیفه ما آگاه کردن جامعه هست، آگاه کردن اون در حد توان، چون تنها راه زندگی آرام و بدون مشکل آگاهی اکثریت هست. شما ببینید ما الان طی 20 سال گذشته هر چقدر رو به جلو میریم زندگی ها سخت‌تر میشه، جامعه مریض‌تر میشه، افسردگی، دروغ، خیانت، قتل، دزدی، ناامنی هر روز داره بیشتر میشه. این یک واقعیتی هستش که فضای مجازی ایجاد کرده و باعث شده که دنیا جور دیگری بشه، اولویت‌های مردم جور دیگری بشه و به این سمت همه رو سوق دادم و برخلاف اون کسایی که فکر می‌کنن دوست دارن جمعیت کره زمین رو کم کنن، این یک اولویت زیاد مهمی نیست. این انسان‌ها اکثریت مریض، کسانی که صاحبان دنیا هستن، لذت میبرن از اینی که افسار مردم رو یه روزی به راست بکشن یه روزی به چپ و میبینیم که مثلا یک شخصی که با اون ثروت مثل حالا جاش نیست چون اینجا به خاطر قوانین یوتیوب نمیشه صحبت کرد، بره به دنبال به صورت رابطه جنسی با یک کودک 5 ساله یا
بره به سمت یک کاری که حتی حیوان هم نمیکنه، رابطه با جنس مذکر یا همجنس خودش و تبلیغ کردن در مورد همجنسگرایی و این بازی ها و ارزش هایی که با گذشته هیچ سنخیتی نداره و یواش یواش تلاش خواهند کرد که آنچه در گذشته همونطور که در ابتدای ویدیو گفتم به عنوان ارزش به ما آموخته بودن و یاد گرفته بودیم، حالا خیلی از این ارزش ها به واسطه خانواده و تمدنی که در اون کشور بود شکل گرفته بود، ولی یواش یواش با به اصل نفوذ رسانه در سطح جامعه یواش یواش خانواده ها هم اثرات خودشون رو در تربیت فرزندان از دست دادن و عملا اینها تلاش میکنن که سنت و فرهنگ رو از بین ببرن و با یک بی فرهنگی و یک بی نظمی که در جامعه ایجاد میکنن بتوانن کلیت الگوریتم‌هاش خودشون رو پیاده کنن. به هر صورت امیدوارم که بتونیم در این مسیری که قدم گذاشتیم موفق باشیم که البته اگر دوباره چند سال پیش کانال ما رو نبندن. شب خوبی داشته باشید.